سلام دوستای خوبم، امیدوارم حال دلتون عالی باشه. امروز قراره با هم به یه محله باصفا بریم. قبل از هر چیزی ازتون ممنونم که کانال ما رو سابسکرایب میکنید و با لایک و کامنتاتون از ما حمایت میکنید. میدون هفته تیر تهران، همین جایی که الان هستیم، یکی از میدونای شلوغ و پرتکاپو شهره که جز منطقه 7 شهرداری و محله صنایع به حساب میاد. این خیابون یعنی خیابون مفتح، در واقع جنوب میدون هفته تیره و تا شمال اون ادامه داره. البته این میدون به خیابون کریم خان زند از طرف جنوب و خیابون بهار شیرازی و بزرگراه مدرس از سمت شمال راه داره. همونطوری که میبینید بیشتر ساخت و سازای خیابون مفتح تجاری و مسکونیه. البته جدیداً امکانات ورزشی و فرهنگی هم به این خیابون اضافه شده. توی خیابون مفتح پر مانتو فروشی تولیدی مانتوه. یه جورایی همه خانمای تهرانی اینجا رو میشناسن و بورس مانتو و لباس زنونه به حساب میاد. البته این دست فروشیایی که اطراف پیاده رو میبینیدم خیلی مشتری دارن و یکی دیگه از جذابیتای این خیابونن. یکی از مراکز خرید مهم ضلع جنوبی خیابون مفتح فروشگاه زنجیره‌ای یاسه. هر چیزی که بخواین این فروشگاه داره. مواد غذایی، خوراکی، پوشاک و حتی رستوران و کافه. واسه غیر تهرانی ها هم این خیابون خیلی به درد بخوره. چه برای خرید کردن، چه برای اقامت توی هتل‌های متنوع و خوبی که اینجا داره. مثل هتل پامچال، هتل مینا، هتل سفیر و خیلی از هتل‌های دیگه. رفت و آمد به خیابون مفتح خیلی راحته. خیالتون راحت باشه، اینجا هم ایستگاه مترو داره، هم بیارتی و اتوبوس و تاکسی. خیلی راحت از هر جای شهر میتونید به میدون هفته تیر و خیابون مفتح بیاید. از ترافیک و خستگی و معطلی هم خبری نیست. تجارت اینجاست؟ راستی اینم بگم تا قبل از انقلاب اسم این خیابون رزولت بوده. سفارت آمریکا هم همینجا بوده. بعد از انقلاب و شهادت شهید مفتح نام ایشون رو واسه این خیابون انتخاب کردن. اینجا ضلع شرقی میدون هفته تیره، ادامه خیابون مفتح به سمت جنوب. ابتدای خیابون ایستگاه مترو میدون ولی عصر و انتهای اون ایستگاه مترو هفته تیره. یعنی این خیابون میدون هفته تیر و میدون ولی عصر رو به هم وصل کرده. اینجا فروشگاه نوین چرمه، یکی از معروفترین و قدیمیترین فروشگاه های این خیابون که هر چیزی که میخواینو داره و سر زدن بهش خالی از لطف نیست.
این قسمت از خیابون مفتح هم پر از مانتو فروشی های خوش رنگ و لعابه که آدم حتی از دیدنش هم شاد میشه. یکی از همین فروشگاه‌ها فروشگاه اپیکه، پر از لباس‌های زنونه جور و جور شیک. فروشگاه هورا و نورا هم یکی دیگه از همین فروشگاه هستن که اتفاقاً خیلی پرطرفدارن. توی این خیابون هم لباس ایرانی و تولید داخل پیدا میشه، هم برند خارجی. پس هر سلیقه‌ای که داشته باشی اینجا حتما واسط مناسبه. یه دونه برای حاجی، یه دونه برای خودم. و اما مسجد الجواد، یک مسجد متفاوت که از جذابیت‌های خیابون مفتحه. این مسجد به خاطر معماری مدرنی که داره از بقیه مسجدها جداست و تکه. مسجد الجواد فقط یک جای مذهبی نیست، اینجا کتابخونه مجهز و بزرگ داره، سالن سخنرانی داره که مراسمات زیادی توش برگزار میشه. دست فروشای این خیابون یه هیجان خاصی به حال و هوای بازار دادن و حسابی واسه خودشون بازارگرمی میکنن و همین اتفاقاته که اینجا رو زنده نگه داشته. خیابونای اطراف خیابون مفتح پر از ساختمونای مسکونیه که واقعا جای راحتی واسه زندگی کردنه، چون به راحتی به همه چیز دسترسی داری و لازم نیست کلی وقت واسه بیرون رفتن از خونه بذاری. 80 تومن، 80 تومن. تیشرت ببر فقط 80 تومن. شلوار ببر فقط 80 تومن. نه داره، تن داره 80 تومن. خیابون مفتح جنوبی قدیما نزدیک به دروازه دولت بوده، یعنی ورودی شهر، و حالا مرکز شهر و پر از جنب و جوش. این خیابون از شرق به خیابون بهار و از غرب به خیابون ایران شهر میرسه. ساخت و سازای این خیابون همونطوری که میبینید نه قدیمیه نه جدید. خیلی از ساختمونا رو از نو ساختن یا حتی تعمیر کردن و خیابون شکل امروزی تری به خودش گرفته. کنار همه این فروشگاه‌های مانتو و لباس، طلا فروشی و فرش فروشی هم توی خیابون مفتح جنوبی هست و کنار همه این امکانات تجاری یه ورزشگاه مجهز و بزرگ به نام ورزشگاه شیرودی هم وجود داره تا این خیابون رو مجهز کنه. همونطوری که تو کل مسیر دیدین خیلی از بانک‌ها اینجا شعبه دارن و مردم خیلی راحت میتونن به کارای بانکیشون برسن.
در ادامه گشت و گذارمون توی خیابونای اطراف میدون هفت تیر، خیابون مفتح به سمت کریمخان زند رو ادامه میدیم. چیزی که توی این قسمت از شهر زیاد به چشم میخوره شعبه‌های بانک‌های مختلفه که همگی فعالن و کار مردم رو راه میندازن. از کنار همه این فروشگاه‌های جذاب که بگذریم به ابتدای خیابون کریمخان زند میرسیم. همونطوری که پیداست توی خیابون کریمخان زندم از ترافیک خبری نیست و باز هم تاکسی و اتوبوس و مترو در خدمت مردمه. کنار همه این بوتیک‌ها و مغازه‌ها، کافه‌های دنجیه که بتونین در فضای قشنگش بشینین و ازش استفاده کنید و عین شنیدن همین صدای فلوت آرامش بگیرید. خلاصه که میدون هفت تیر جز همون جاهاییه که زندگی توش خیلی جریان داره. گشت و گذار امروز ما تموم شد. امیدوارم به شما هم مثل من خوش گذشته باشه.